و من تحت نظارت میگیرم و از بودن من از خبرهای بیرون و خبر داشت از روزنامه ها و پورا گفت خبری من ندارم و پیشنهاد نمود به کارمندان خود که در مدت کوتاه به سوالای اون جواب داشته. چون که بغیر از این در اینجا هست مکتوبایی که من همراه گرفتگیم ادوکاتسکی запрос اینا هستن وجود دارن. مرامت اگر ببینید این سپراکی که من حوض صحبت با شما کردم از طرف کنسولگری تاجیکستان داشت. حتی دوست که عقیب ببینیدتون هست در اینجا گذاشتن سرحد. دیدین که این ادوکاتایی که از طرف من запрос به نام هم وزیر هست 16 چислو به دست اونا رسیده بود و یک ماه مهلت دارد به گفته اونا و در مدت یک ماه باید مهلت. یکی از آنها بودن پاسپورت اسر کجا شد؟ دیدیم که داشتن پاسپورت تاجیکستان کنی نسخه ای بود. حالا بید برگردیم به این حجت. وقتی که اینو کنسولگری تاجیکستان داده است بر اساس کدوم معلومات این حجت پیشنهاد کرده است به مقامات روسیه؟ در چنین حالت‌ها وقتی شهروند یکی بدنام کردن شهروند یکی دستگیر کردن شهروند تاجیکستان از طرف مقامات دولتی داخلی در این حالت کنسولگری میتوند چنین نسخه رو پیشنهاد کند گذراند نویسد پیشنهاد دولت روس کند. تا حاضر برای ما ژورنالیست‌ها یک نکته ناروشن است در مسئله ویدبرینی یعنی به تاجیکستان اخراج کردن شما روسیه بیشتر منفعت دار بود یا جانب تاجیکستان مقامات تاجیکستان؟ پس از برهم خوردن دولت شوروی دولت امریکا 300 سال زیاد حکومت می‌کند. 300 سال زیاد در اونجا دموکراتی است. یگام دولتی در سابق شوروی خود به خاطر اینکه ما دولت دموکراتی شدیم ما حالی فقط هر یک قدمی خود در راه دموکراتی می‌بینیم. امروز یک سیستم اوپگ وجود دارد. اگر در امریکا 300 نفر اونا رهبری کنند ممکن برای بهبودی ملت خود باشد. در سطح شوروی مثلا در بین دولت روسیه هست گروهایی که اونا هوسمندند. هوسمندی اونا که پیشنهاد نمودن به کارمندان پلیس روسیه با سخنان اونا خوبتر میگذرد. در چی باره؟ مثلا یکی از گروهایی که هستند که با بدی بردن ملت تاجیک پس نمودن ملت تاجیک اونا تاجیک زبانند. کیو رو در نظر داری؟ اینا گروه است گروهی علایده هستند که اونا زیاده از 10 ساله پیش امروزه اونا به غلامی آوردن ملت تاجیک رسوندن. در این باره ما با اونا هم صحبت داشتیم. اینا نام دارن. مثلا یکی از اونا هست حاجی صمد عبدالرزاقوف دیگری برادرای جانوف هستند. نودا که در بین اونا ایدئولوژا هستند. مثلا محیدین محمودوف بخش ساترونیک میگرستانی صبح از کار رفت و امروز همیشه همکاری میکند با کارمندان پلیس روسیه که از وظیفه اساسی اون وقتی ما میگیم نش تلفن استید نپرسلوشکی جواب تمام تاجیکا رو در روسیه در این حالت محیدین محمودوف میداد. خود پسر بچه از ساگدینسکی اوبلاست. دیگرش هست با نام بیان علیموف این پسر بچه از عینی است. این است که در حالت پرتافتن دارو در حالت بدنام کردن نشده موندن جوچوکا در تایم روسیه. این همش همچون انسان ما با اونا صحبت داشتم که از این کار دست کشید. آخران چی مون؟ مواد معدیر این یگانه هست که برای تمام دنیا لازم است. لکن بدنام کردن و برهم دادن فرد جوان تاجیک این کاری از همه وزبین و دشوار و بدی از این نسبت ملت خود است. از این راه گفتیم ما دست کشید. کیا رو آنها خواستن با هم صحبت کردن لکن ما رو خواستن برای که با ما همکاری کنید. من مزد کاری شما 500,000 من 1 میلیون من 3 میلیون ما با گفته استادیم که ما برای ملت برای آبادی تاجیکستان برای ناموس امروزه تاجیک برای پیشروی که پیش از این سالها عصرها گذشت بزرگان ما باید پیش بریم. آنها اینو به عهده نگرفتن. حتی در یک نوار ویدیویی است که یکی از این گروه بیان علیموف که زیاده از 15 سال در روسیه است و گفت من تاجیک نیستم و وظیفه اساسی من آن است که فروختن تاجیک است. در حقیقت اگر اصلا ببینید پدر و مادری و برادرای و خویش همش تاجیکن تاجیک زبانن. صحبت در وقت نزد شروع نزد جنبش مهاجران بود و در این باره ثبت شده بود. بله یعنی شما گفتنی است که این گروه های منفعت داری بودن نه مقامات تاجیکستان نه روسیه و اینا تا این اندازه که نفوذ دارن که توانستن شما رو به تاجیکستان اونا توانستن. اونا وعده کردن. اونا 1 سال پیش گفتن که این کار میشود. ما میکنیم در دست ما است. ما صدها تاجیکان رو فرستادیم. نه تنها با این دولت با دیگر دولت ها پارتی دههای اونا گم شدن. این بغیر از این در اون کارمندانی هستند پتروفکا 38 2 شهروند پیشینه تاجیک یکی دلیر با نام دیما دیگری سلطانوف است بختیار اینا کارمندی بود
وزارت کارهای داخلی روسیه در پسپیتر آنها همکاری با آنها داشتن. اگر اینها حالی که چند نفری که شما نام گرفتید ادعا کنن یا اونجا مراجعت کنن که شما با اونها این گونه ادعا دارید، آنها هیچ وقت نمیکنن، چون که دلیل های زیاد آنها خود به خود میدونن که در دست ما هست. شخصانی جبر دیده هستند، نوارهای زیاد هستند، صحبت های من با آنها هست. من از پس پرده گپ نمیزنم، من در روی انسان گپ زدم، گپ بزنم. من با گپ میزنم که از غلامی برآوردن ملت تاجیک این وظیفه اولی درجه من بود. میلیون تاجیکا من دیدم در اینترنت، اینا دیدن که بعد از رفتن کرامت آنها به مقصد رسیدن، لکه به مقصد دو جامعه نرسید، یکی جامعه دیاسپورای تاجیک، دیگری نرسید مقصد جامعه امروزه در تاجیکستان دولتداری بود. یعنی چی؟ یعنی که اگر در وقت صحبت کردن من با وزیر امروز اگر که ما خواهیم بینیم که دیروز دو شهروند دیروز به لیتوا رفت، یکی زن دیگری مرد، از طرف وزارت کارهای خارجی نهی Захаров говорит, что мы будем рассматривать на уровень международных судов, в том числе журналистики же. Тогда чем отличается Карамат Шарипов, гражданин России, находясь в России, он убывает в Таджикистан с фальшивыми бумагами. И при этом все приветствуют. И нам هست. چرا صدا نروبر وزارت کارهای خارجی روسیه صدا که برای این در این سیمای کرامت شریپوف بسیاری در تاجیکستان هم هستن که این تاجیک است. من در حقیقت تاجیکم. آنها گفتن که تاجیک است. در بین آنها کیا کار میکنن؟ شخصانی که هستن نزدیک به اتئیستن. من گناهگار نیستم که من پیغمبر محمد صلی الله علیه و این شخصی که این دنیایی هست که به ما گفت که این است بزرگی شما، من از این راه نرآمدم و دیگری به من پیغمبر شده نمیتونن. بله، حال شما به این باور هستید که مقامات تاجیکستان هم در مسئله دوشنبه یعنی به توسعه اخراج کردن شما از روسیه دست دارن و اینها منفعت دار بودن که شما حتما برگردید به اینجا؟ اگر از صحبت من با وزیر صحبتی که من داشتم امروز، شخصی که من خوب میدونم شخص بزرگی اون در اون است که تلفن این شخص از سال 2001 تا 2005 نماینده داخلی و برتر خدمات تاجیکستان خاموش کرده نمیشد. خود این رمضان رحیم بود. این شخص بزرگی دارد و این گفت که به من که من خبر ندارم و کی به مجبور سوخت کرد که خبری که این حادثه این سپراوکار من ندارم و تحت نظارت خود میگیرم. در این حالت پلانی کشیده شده از طرف دشمنان ملت اونا برهم میخورن. پس چگونه این سندها اگر تقلبی هستن و چی هستن مقامات روسیه به این باور کرد و شما رو گرفتن بردن 11 روز در بازداشتگاه نگاه داشتن، بعد از اون به توسعه انتقالتون دادن؟ این چه معنا داره؟ همین است بدبختی که باید ما نقطه رو مونیم که دیگران عذاب نکشن، دیگران رو به چنین راه آورده نشون. ما هزاران بیزنسمن‌ها داریم در بیرون از این، اونا رو به هر چی گنوبر کردن در کار نیست است. ما سوز در خارجه از اون فایده تاجیکستان هم میبیند. اگر ملت ما خواهد که این کاغذها این مقامات ها گویا که آنها مقامات امروزه حکومت تاجیکستان رو فروختن، آنها باید جزا کشن. با من چه جزا داده شده بود؟ مثلا به من گفت میگن که همین شما شهروندی تاجیکستان. من واقعی داشتم با نچنک اوبیر همین که به همش کاغذه روز با وزیرم نشون دادم هست با نچنک اوبیر. من محترم پاوکونیک یونوس این است نچنک پلیس MVD رسمی تاجیکستان و گفت که به من زنگ زدند از روسیه. از کجا؟ از تاجیکستان زنگ زدند ممکن بابا که بابا شهروندی داده شود، شهروندی رو معین کردند لازم. من گفتم که مثلا یک قانون است، شما پایمال نمودید کنستیتوسیون تاجیکستان رو. مثلا 93 یکی از پونکتایی که در کنستیتوسیون تاجیکستان هست از 94 به 95 رفراندوم اوکازی پرزیدنت که شخصانی که در قوای مسلحه بیرون از تاجیکستان این چنین من آنها از شهروندی برآورده میشن. دیگرش که اگر آنها مراجعه در مدت 5 سال نکردن به کنسولگری دولتی تاجیکستان بیرون از دولت اینها هستند. چرا شما اینا کردید؟ دیدیم که تمام حکومت تاجیکستان تمام روزنامه‌نگاران خلق من یک شهروندی داشتم، شهروندی من سبب داشت که ماندن در قوای مسلحه شوروی بعدتر در روسیه. این شد من نفقه گرفتم، فرزندم خانه ساختم، خانه خریدم برای کودکم. اینا همش از دست خواستن کشیده گیرن. نه با که یک دلی اینا حکومت امروزه که با ارگانیزованی پرستونی گروهایی که بیرون هستن با آنها گفتن امروز تاجیکستانی ها در روسیه اگر با دستگیری کرامت شریپوف مانند عاقبت ما کاری یکی از آنها مزد کشیده یکی مزد دادن در آینده نمیتونیم براریدش. من یک سخنی که ممکن بود که من رو در حالتی
این خوشبختی من خرساندانی است که دولت تاجیکستان قبول نمود. اونا میتونستن با دیگر دولت‌ها پارتیان. با دیگر دولت‌ها مثلا با یوزنی آفریقا سومالی پارتیان. چرا شما با کشور دیگر نرفتید با تاجیکستان وارد شدید؟ من بار دیگر گفتم که خوشبختانه است که دولت تاجیکستان ممکن بود یک سدن که переговорный стол که اگر در حالت شما همین رو نگیرید ما با دیگر دولت وای میپارتیم ممکن با اسرائیل ما را قبول نمیکرد برای که من بسیار سخن دارم نسبت اسرائیل برای اون خوبی و پیشروی و بدی هست این زمانی اوضاع سخن گفتن است اوضاع ما سخن خودم گام میزنم لکن شد امروز با آوردن با چی حالات آن آوردن یک اسپکتاکل کلان بود وقتی ماشینی که من در بین بودم این تویوتا جیپ لند کروزر با از پیش از عقب دو ماشین دپویس میرفت 100 کیلومتر این هست اینفورماسیون در ماشین پس کشتگی بود در اموادی این عبدالرزاق بود حاجی صمد این سعید بیگ نماینده یکی نماینده است چشماتون دیدید اینا همش رفیقان من هستن میدونن دیدن که در ماشین از کجا سوار شدن کجا رفتن و دیگر سیم اینا بود محیدین محمودوف اونا در ماشین پلیسش تگی بودن در پس من و اونا دیدن و گفتن اینا بودن و مزدی آوردن از خودی سپیس پریومنیکی که جایی که من محکم بودم بسته بودم 10 روز در یک کامری ادینوشکا اونا $80,000 برای بسمره سوار کردن بعدتر دولتی من در اقت بود یعنی پینونی نیست از 170 سوار کردن در کار نبود من بچه‌اش میخواد نه کورمندی پسری نه قدر از 30 کلون است حتی با دکتر با کیسه‌اش پول دخت چیکار میکنه که نمیسید پویون دارید 170 با 130 این خود به خود ببینید که باید این شخص با بیمارخانه رود اینم وقتی که شما با فرودگاه در کولاب اومدید در اونجا شما مستقیم به خانه‌تون به نزد پیوندارتون رفتید یا که مقام من اولا گفته بودم باز تکرار میکنم که از گفته‌های اونو از فکرای اونو که وقتی مرا با کلاسکا میبردن در اونجا کارمندان وزارت کارهای داخلی کار جنایتی نسبت 92 94 95 وقتی کاری من که من یک پرنده را ضرر آوردگی نیست در هر کاری من بود یارو هم داشتیم ما کارمندان داخلی بودیم فقط راه دیپلماتی به من بود من شخصی دیپلماتم خودم و بزرگی من در همین است که بود در حیات شوروی بدتر در این دولت من دادم من فر اومدم کسی رو ندیدم از اونو بعدتر با برادر شدم تا میرم سلامتیم خوب نیست بعدتر اومدم اینجا اومدم یک بیمارخانه گفتن از بیمارخانه هم هست کاغذی من در اومدم دست بالای دکترایی که هستن مدسیستر میگن همین با اوکولوبا حرکت موندم که قوا گیرم شد این کار و بعدتر دیده که در سیمای اینترنتی در دیگر سیما پیدا شدم در سمونو پیدا شدم گفتم که من حرکت‌های خودم بس نکردم حرکت‌های من رفتار میگیره و چشم پوشیدن به امروزه کسی که امروزه اید میکند از ملتی ما از ملت‌های دیگر در تاجیکستان که ما چنین هستیم و فخر میکنیم که برآورده رفت این ملت میموند خطاگی بزرگ است حاضر شما قبل از اینکه با وزیر کارهای داخلی صحبت کنید با سفیر روسیه در تاجیکستان ملاقات کردید داشتم خب در صحبت با سفیر چی مسئله ها رو شما بررسی کردید من نسبت سفیر روس که خودی کنسول ژوکوف قبول کرد من مینداری زور میکنم اونا خیلی زود بیگم بعد یک سخن گفتن اونا جای افتن وقتی افتن صحبت نمودیم من با اونا فهمیدم که قانون شکنی امروزه در دولتی که هست است در ساختاری پستی فئودالی کپیتالیستی چون که روسیه سوسیالیسم داشته است وجود ندارد و چرا خاموشی وزارت کارهای خارجی روسیه کم است در این باره من که شهروندم اگر ملتی من تاجیک باشد اونا خاموشی کردن شما از تاجیکستان چی میخواید دیم سوال من باید بود که تمام اون هست کارهای من بود در مدت 16 زیاده از сатом это ущемление прав таджикистанцев в России я об этом говорил неоднократно передавал и всем говорил اینا هستن بودن حتی در پستان президент روسیه است که چیزی که از ما بود استفاده بردن برای خدمات سیستم میگراسیون تا آخری رهبر دولت رئیس جمهور президент تاجیکستان ما دیده ایستادیم که وقتی با مطویه که بود تمام سخنانی که بود از همون گفته‌های ما با میتونه بس کنید اینا بودن کیا هوسمندن این روز ملت تاجیک میخواد که چرا این روزها کوتاه و دراز شدن بودن تاجیک باید به خوبی رود برگشتن تاجیکستان برگشتن از چنین حالت‌ها ما گپ میزنیم ما همه چیز دنیا رو داریم ما تاریخ از هزاران سال که تاریخ تاجیکستان است این هیچ کس پوشانده نمیتونه چرا ما رو در بین دیگر میرد تو پستی به بودا میرسونن و در این روزا ما خاموش چه گناهی ما داریم وقتی زن در پیش مرد گناهکار است
و زن حرکت میکند به هر بهانه مردی خود نه من دوست داری تو هستم میگه در حقیقت مرد حس میکنه این زن با وی عمران موافق نیست. شما وقتی که در روسیه به حالی که همچون رئیس این سازمان مهاجرت کار میکرد فعال تا هنوزم که هستی در صفحه‌های فیسبوک بعضی نوارهای پخش شدن که در اونجا سازمان شما بعضی مقامات‌های تاجیکستان را برای رشوه‌خواری ایگنور کردن. فکر نمی‌کنید که همین مقامات هم در آوردن شما به تاجیکستان منفعت دار بودن؟ هر یک چیزی که من می‌نوشتم یا که تحلیل می‌کردم بعد از گفته‌های کارمندان خود اونا جا داشتن. اگر مرامت کدومی هست من اومده بودم سال 2011 نسبت یکی از کارمندان نماینده MVD جراخان زایروف که همان شخص نوشت که این کرامت شریف چندین آدم را کشت و آورده، حتی اودیو زاپیس ما دستگیر کردیم در پرس. گفتن که کرامت شریف جاسوسی دارد و این چیزا برای چی همین کرده میشه؟ همین ما باید برداریم. این رشدی به ملت است. ما باید نکوبیم تا یک کس رو که اون کسی گناه ندارد خود گناهدار پیدا می شود. اگر ما مسلمان باشیم پیش فرزندی وای میریم میگه برادری وای کشته که نابود کرده باشیم پیش وای رویم ما گپ میزنیم که من گناه دارم، من 20 سال میمیرم، مرا بخشید. میکنه تاجیک این انتظار شدن در کار این روزش میشود. اون مقامات شما گپ میزنن هستن اونا خود به خود کی هستند؟ اینا پرزیدنت دولت است، نه سفیر تاجیکستان است، نه وزیر MVD است، نه وزیر بخاطر است. اینا یک اسکر کوچه شخصانی که با روی زنده و آبادی تاجیکستان فکرم نمیکردن و خودی حکومت هم از اونها بیزار بود. مرامت سود میرفتن با ما مبارزه میبردن ما از اگون چه دست نمیکش. حالا موافق این شرط و شرایطی که به تاجیکستان آورده شده 5 سال یا 3 سال دیگر حق برگشتن به روسیه را نداره. حالا شما منتظر میشوید یا که کوشش میکنید که هرچه زودتر برگردید به اون فعالیت و ادامه دهید؟ من در راه با شما بودم یک صحبت کردم که من از تاجیکستان چیزی را طلب ندارم. من به تاجیکستان خدمتی برادرانه خدمت ملت همچون انسان کردم، نه که برای روس من خدمت دولتی نمودم. برای روس من 25 سال حیاتم از این 6 سال جنگی که در بین گروه ها من زنده بیرون برآمدم. اونا مرا مدال میتن، اردن میتن، به من خونه میتن. چرا تاجیکستان به من نان تیاد؟ من باید به تاجیکستان نان بیارم. این برای تاجیک بودن همین کارا من باید کنم. من اینا کرده ایستادم، میلیارد گردونده. وقتی ملت تاجیک در بیرون است به وطن برگردم. من کسی را نزدم، کسی را مجبور نکردم. یک سخنگویی من برای حکومتی در پستی بودن روسیه بس بود که شهروند تاجیک، فرد تاجیک موزی کارش گردونه تیاد. این 3-4 سال آخر شد. این برای این ملت بود. وقتی با شما گفتی سخنی که برگشتن یک رفتنی من این ضرور است. برای من برای ناموس امروزه دولت صاحب استقلال تاجیکستان لازم است. دست کشیدن از این اسپرافت‌هایی که اینا درست نیستن. اگر گفت که چون که وزیر از روی قانون ما دیدم میبرایم از روی قانون ماندن دار که نقطه که از همه طرف اگر که حتی من مراجعت به حکومت نکرده باشم آنها ما را از نه بلکه من صدها هزاران تاجیک را از سال 95 تا 2008 برداشتن. من 2006 مراجعت کردم به خدا رحمت کنه شادروان سفر گایورویچ سفیر بود. بعدتر به دوستیف من میخوام پیشنهاد نمودن نامزدی خود رو به مجلس عالی وکیل اونا گفتن کرامت او همه دنیا میدونه که یک شهروند داری او زنده و حیاتن اینو او 40 در یک ساعت من شهروند پیدا دارم. چرا وجدان پاک خودمون میفروشه؟ ما چنین رفتار کنیم ما این دولت رو بزرگ کردن نمیتوانیم. این بزرگی حساب نمیخورد. برگشته رفتن به روسیه برای آنها وزبین است. برای حکومت امروزه روسیه آزادانه گپ میزنن. اگر خوبتر تحلیل کرده باشه یک چیز خوب میفهمید. بین من و پوتین چی بود؟ وای رابری دولت بود. وای گفت که ملت русскоязычных уничтожать где южной части Украины. Это связано с Донбассом и с другим регионом. А من چی گفتم؟ من گفتم ملت تاجیک فارسی زبانی که این از تاجیکستان اومده است دست کشید به بدی بوای نمودن. ما هر دو یک رو بازی کردیم. پس چرا در وقتی که نارامی که در بازار لیوبلین شده بود زود در رسانه‌های روسیه خبرها نوارها پخش شدن که این کار مخصوص کرامت شریپوف کرد؟ من یک صحبت داشتم با یک شخص نزدیک از کارمندان بالای دولتی به نزدیکی یک آوردن که خودی همین حالتی که بود روزی 20 به 21 من نبودم 21 با خواهش آمدم شخصی که بودن با حکومتداران تاجیکستان آمدگی من اونا مرا فرید من نفهمیدم که مرا فروختنی این حالت با یکی
پیش کارو همین خیلی محکم است. یکی از ژورنالیست‌ها بود و گفت که شما چرا پونت اساسی رو از بین میبردارید در حالت همین سرجم شدن تاجیکا در بازار لوبلینا. پونت اساسی این تبادلات دولتی بود، از اونجا سر کردم. مثلا در یکی از ماشینایی که از حکومت روسیه بود، پتروفکا، در قسم پسی ماشین پنهان میشید خواب بود، این محیدین محمودوف بود. سرچه من گفتم این محیدین محمودوف یک پسر بچه که حرکتی باید فقط در بین در آمدن و بعدتر من با صحبت شدم. بس کنید، این خوب نیست. حالی شانسی برگشتن شما به روسیه از چند تا چند درصد است؟ امروز سطحی که شهری و بعدتر شهری области ولایتی مسکو با خیر است. اینجا سه شدگی کاری سودی است. یکی از اینو ودورینی است، دیگری از روی خط خانه برآوردن من است. از خانه من اتمای پریوتیزم کوارتیرو برآوردن. خانه شما در روسیه؟ ده. سومیش اون است که قبول نکردن پاسپورت همچون دادن پاسپورت از روی قاعده روسی درست نمیافته. یک خنده‌آور است. اگر از روی قاعده روسی نباشه دویم پاسپورت سال 45 رسیدنی من پاسپورت میگیرم. بعدتر که موافق قانون روسیه شخصی که به من پاسپورت داد از روی رفتنی با نفقه باید در زندان میشید. وای با کجای نرفت؟ چرا اون وای رو زبان بود؟ وای زن رو زبان بود. این است تقدیر تاجیک امروز. که کجا ما گریم داد خدا صدای خدا بریم ما نمیدونیم کجا صدا بریم. این سندی که شما نامبر کردید اگر درست نشوند یعنی شما دیگر میمونید اینجا؟ نه ما میگیم که امروز روس‌ها حرکت میکنن در حالت‌های وزبینی دنیوی تکیه به اروپا کنن، به سودای اروپا. و ما نگی روس شد. Будем обращаться международно, там значит якобы обиданы в Латвии, значит журналисты. Семья там же. Обращайтесь. Мы же так же будем обращаться. ما باور ندارم که وقتی در حالت دادن حکومت تاجیکستان چیزی من با شما قید نمودم، اگر آینده امروزه تاجیکستان، بودن تاجیکستان، بزرگی تاجیکستان در قسم دیپلماتی دونن، این سپرافکا به آن داده میشه. من پیشنهاد میکنم دستور بالای دولت روسیه و آنها مجبورن که موافق این справка از خود накладывать, аннулировать его, недееспособны на саже, тогда я стану получать на тот момент, предоставить. И получая я справку возвращения в этом же посольстве и возвращаюсь в Россию для получения паспорта. Так и должно быть. Но, поймите, цена-то большая, заплачены не маленькие деньги. حالی که شما این قریب تقریبا بیش از یک ماه میشد که در اینجا هستید، سازمان شما ارتباط دارید، حراست در جریان هستید که در اونجا چیکارها انجام داده شده؟ سازمان جنبش مهاجران ملتی این یک سازمانی بود که تماما دنیوی بود. Дунявие, аналогов в мире не было. И нет его. Ну, вы сами посмотрите. Вот одна борьба наша, уничтожение было Джамшадыровша. Посмотрите. Хамазм и созмон в узуде, тамами спорта бардош. Тамами в узуде тоджика бардош. Азбан скинчеда бардош. Тамами бузурги будин и нас, и газеты голос Таджикистанс. И ну, аз шумо мемну. Батар раз мегрет и шон тедмай. И созмон им роздам кормекнат, вакти ман болонам собачдан бо совет. Часть тарафи ман, часть тарафи совет гаштаги аст, ҳар рӯз дар сомона сар дид. Зиёда аз 500 та видео. Зиёда мебинам ки 26000 фақат як шахсе ки дар фейсбук дар саҳифаи ман, дар ютуб, фейсбук бибинед чӣ қадар аз яда класси худи сайт дигар ҳаст роҳе ки ҳастем мо гуфта истодем ин пинҳонӣ нест ва дигар шахс дар дунё чунин ҳатто тоҷики имрӯза дар будани Кароман Шариф чунин ҷамъияти бузург дар Русия сохта наметавонад. Дидем ки миллат вақте шуморо дӯст медорад ба шумо ҳеч лозимам нест. نه با شما در جمهوری کره میلاد امروز دوست می‌دارد نه بلکه میلاد دوست می‌دارد که حرکت‌های امروزه جنبش مهاجران ما هم کاری داریم با روسیه با این دولت این بدانن این بدون میرون حالی که اینجا هستید با تماس میگیرید البته من با تماس با رداکس گازت بنازی گازت میبرد روزنامه نو میبرد در اونجا صحیفه میشد صحیفه خود دیروزه زنی که از با مرد وای میشود отличие чем таджиков от русскоязычного который выдворяет и нам мешает صحیفه بازگشت من میشود مراجعات من میشود запрос анкеты адвокатов میشود жалобایی که رفتن به قسمی بالای دولت روسیه میشود حالا گفتید адвокатها واقعا امروز توجیه ما اطلاع داریم адвокатهای شما بعضی مسائل شما رو اونجا دیده ایستادن چی مسئله است؟ مسئله اساساً این سه دیلی که اونا یک برک شدن یکم این گرفتن پاسپورت بودن پاسپورت روسی نکردن از روی قانون روسی یک رابطه یک
قانون شکنی که بدی به دیگر است، به دیگر شهروندی خود روسیه است. این نکردم. این که خودی بودواری این است. اینا میگه استاد سیم کی از قای برآورده است. من داری برای بهش صحبت کردم. چی از بدبختی به ملت تو؟ این بسری ایمانی بسری ملت توجیه شما ورده. ولی فرزندایتون اگر در مسکو هستن هم در مسکو هستن هم در ترکیه. این چند روزی که حالا شما رسید بعد از اینکه این حالت شد مهاجرت نشون زمانی شهروندای هستن من حرکت میکنم کمتر خونم. من هم کمتر خونم کمتر چی نشون برای که اما علم گریه و زوره ملت یک بدبختی اون است که وقتی تاجیکان در چنین حالات حتی تاجیکایی که ژورنالیست ما بیرون از دولت برآمده رفتگی گفتن که در این روزی وزبین باید دیگر در پهلو باشیم. این برای کرامت شریف سخن هم نمیرود. به فراموش کنیم کرامت شریف میلاد در کدام حالت چی گفتن مامانان ابلو دولت. من خواهش دارم که وقتی ابلو دولت دیگران سخن در میکنن شما قید کنید که برادر 5% نه 2% کاری که جنبش میکنن اما دو روزی بودن ما در کارخانه بودم قبول شما کی هستید دکتر هستید مرحمت حکومت تاجیکستان شما را دستگیری کرد روبری موندد دیاسپوری تاجیک چرا از دست شما نمیاد برای که یکی از کسی را موندن در پادو بود با نده подачи музыки танцевать я танцевать что мне суждено тут суждено я ничего плохого не сделал я считаю что сегодняшние миллионы граждан Таджикистана находясь за пределами страны они нуждаются в моей помощи я обязан это им отдать. Вот это все. Смотри, сайт бесплатный, YouTube бесплатный. Сейчас газета у нас выходит 50 тысяч бесплатно, правда. Назовите хоть одного нашего миллионера, миллиардера, который завтра здесь под малейшим сделает. Я думаю, что наш разговор, кстати, не слушает наш президент, господин Мурат. Его семья, соответственно, прекрасно об этом может быть, не знаю, будет информирована сейчас полностью и предпримет меры, которые сегодня говорим, если мы богобоязны. Если мы богобоязны, мы боимся Бога. Если мы говорим, что да, эта страна у нас приветствует и всегда прижимается к религии ислама, это есть, тогда буду сегодня поставлены точки благодаря министру и другим, которые будут считать, за что его наказать. Но если готовы кадры, пожалуйста, и кадры не возьмут. این تجربه چند سالی شما در روسیه که با مهاجرت با شرمنده تاجیک که به هر حالتها روزهای مشکل رو برای شما کمک میکنید میشود چرا جمله از این روزها یادآور شد که هایی که برای شرمنده تاجیک در اونجا مشکل ایجاد میکنن وقتی که اونها میرن مراجعه میکنن بغیر از سازمانشون و سازمان و سفارتخانه واقعا کمک میرسن دست یاری میرسن این تجربه چی رو نشان میده؟ چرا با وجود آنکه اینقدر فشار رو باز میگردونن و اخراج میکنن به توسا باز شهروند توسا میخوان که باز به روسیه رو نظرتون چیه؟ بودن ما از آخر رسیدن این تجربه کاری خود و به دست دیگر شخص بزرگ دادن این روز لازم بود 16 سال حیاتی ویدیو انسانی تاجیکستانی در مهاجرت من فهمیدم که شغلشون علاقه شهروندی تاجیکستان بسیارش از سخنان اون فهمیدم که وقتی میگه کسی با قرآن خواب است در خود سر دیگری با رسم کرامات یا با گزیده که قوات تاجیکستان خواب من تا روز خوابم و این روز شد که آنها دیگر ندونستن بوساس خوریم با چی خوریم گشتن ماندن آینده چی بشه مادران هم هستن بلکه آنها در مهاجرت هم نبودن و رفتن زیادی مهاجران ما این پنهان نیست است نبودن جای کاری است سببش اساس آنکه امروز اون چیزی که اونا در اینجا میابند با دو فرزند خود نمیتونن با این خود تقصیر کنیم نانی پورا ببرد و همین روزهای وزبین تاجیک برآمده رفت که از همونجا چی شود نشود دور از مادر دور از چشم مادر از گریه های مادر من میبرم میرم مادرم من با گرسنگی تن میتمام تاجیکم این هست در همون پدولا خواب میکنم در زندانا خواب میکنم مادری من نبینم این است علمی ما که این است ملت دنیا تاجیک است که فقط یک چیز از در پیش رو مادرم مرا نبینم من که همین یک داروی میخرد همون یافته میتونم در روستا که فریستن در اینجا باید اینو کردن نمیتونن ما باید سازیم قسمه اقتصادی زواد فابریکه ما باید چه شهروندان ما باید کار کنیم 11 همه تابستون بهار است در اینجا 11 همه 3 مرتبه حاصل میگیریم زمینای ما باید کار کنن یکم چیز حس ملی وقتی من گفتم که مرا به تاجیکستان میبریم روبری دولت که حس ملی لازم است من بگردم به دو شکل گرفتم که روبری دولت گفت که به تمام شهروندان دنیوی تاجیک شما حس ملی گرفتید و من نفهمیدم حس ملی رو با این مرا قبول میکنن و دیگران اینو میبینن کو و حس ملی که با رئیس جمهور بود که همین آدم حس ملی داشت
از 10 نفر ممکن 7 نفری بگذین. این بدبخت است. بودن پادشاه کو 3 نفری بگذین که اگر همین هم نمیشد همون ماندگی موجودم گرفتن اینجا میومد. بدتر ما چیکار میکنیم؟ یکم وقت تشکر زیاد برای بسیار صحبت آزاد و باز و گشاد شما واقعا مسئله در این گذاشتید که برای جامعه تکسان خیلی مهم و ضرور هستند و با یک سوال دیگر میخوام که صحبت ما خاطر بگم که حال شما چیکار میکنید که روز برگردید و به حال مجددا تا کجا هستن شما این نکته رو گفتید ولی اکنون از این به بعد چیکار همون شما من انتظار میشم من انتظار امروزه من از سخنان وزیر گرفتن خیلی سپرافت میکنم همه این است که بدتر رساندن بعد خطای خود رساندن به سودای دولت روسیه این باید شود در حالتی نشدن البته من فکر میکنم که حالتی میشه که به قسمی بالایی با پرزیدنت ما پرزیدنت هستم من مراجعه نکرده نیستم در این مورد نکردم ممکن اینم شود دیمش که اگر در حالتی چیزی باشد در قسمی دنیوی چرا یک در روسیه باید سود گذارد ممکن در تاجیکستان هم سود گذارد اینا رو کی داد مناسودهای تاجیکستان هم گذارن اینا هم بزرگ شوند ببینن دنیوی که وقتی شما مقابل روسیه میگن مبارزه میبرن برای چی به روسیه همراه بودن اینا بی همراهی نمیکردن ممکن بدون بودن این صدا باید بالا رود صدای روسیه رود و باور کامل دارن که از این وسیله قسم روبرو این حالت‌ها جای خودشون مییابند با برمیگردیم گفتنی هم به تمام مهاجران بزنان و کودکان تاجیکستان که راه افتاده نشد یا دیگر رو دستگیر کنید من بودم با اونها میمونم این ملت من از من از تاریخ برداشته نمیتونم بعد 2 سال هم روم بعد هاجرم روم بعد 5 سال این ملتی که با من بود و ملت من از ملت تاجیک است من را پرتافتنی نیستم و با قوای دستگیری تاجیکستان با صحبت‌های پرانی روسیه و تاجیکستان من باید خدمت خود دوام دارم و من اینجا وظیفه لازم است من نمیدونم کدام وظیفه را به من داد من خودم حیران میشم وظیفه من اون وظیفه که هیچ کس به اون خدمت میگیرد همین وظیفه نزدیک به مهاجر بودن به تاجیک بودن شهر تاجیک برداشتن ورزش تاجیک برداشتن فرهنگ تاجیک برداشتن در دولت بزرگ روسیه هست ما جامعه را همش شده نمیتونیم شون دیدگان اینجا هم من دیدم دموکراتی خوب است بلنده نیست است وقتی ما نشستیم نام دموکراتی است تشکر زیاد موفق باشه خدا کنه که زودتر برگردید